گاهی یک شروع کوچک می تواند راه یک موفقیت بزرگ باشد. امروز با 60 مرغ تخمی نشان می دهیم که یک فارم کوچک چگونه کار می کند، چقدر مصرف دارد، چقدر تولید می کند و آیا می تواند یک درآمد واقعی بسازد. شاید همین ایده کوچک شروع راه بزرگ شما باشد. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. دوستای عزیز سلام، وقتان بخیر. امید که جور و صحتمند و سرحال باشین. نظر به تقاضای دوستا که خواستن که مثلا یک فارم 60 دانه‌ای 60 بال مرغ یا 50 بال مرغ چقدر درآمد داره و در شروع چقدر مصارف کار داره و اینا برای کسایی مثلا ما طراحی کردیم یا در نظر گرفته حساب برشان کردیم که بیخی هیچ چیز بلد نیست. خب بریم ویدیو رو شروع کنیم. اونجا تمام معلومات در نظر گرفتیم و همچنان این کار فارم کوچک 50 دانه‌ای و 60 دانه‌ای ایتو نیست که مثلا وقت شما رو میگیره. شما در کنار از میتونین که یک کار دیگر هم برا بندازین، ولی اگر راه پرتین و همچنان سر درآمد بیه چقدر درآمد داره و در شروع چقدر مصارف کار داره. بریم با هم ایره ببینیم و تا آخر ویدیو با ما باشین. مصارف فارم و درآمد فارم کوچک 60 بال تخمی است. ببینین دوستای عزیز، اینجا ما برای شما نظر به مو چیزی که تجربه ما است تمام ارقام در نظر گرفتیم. از دفعه قبل که 3.5 دانه را حساب کردیم، حتی دانه را به گرم کتان حساب میکنم. خب بیاین که حساب کنیم. حالا ایتو شده که دستی که در بازار دروغ زیاد گفته برای دوستای ما، برای هموطنای ما گفته شده، ولی حقیقتا برایش بگی قبول نمیکنه. یک مسئله. خب خیر، از این میگذریم. این خوش شما که شما این کار پیش میبرین یا خیر، ولی ما براتون حساب میکنم. اکثریت دوستا خواستن که ویدیو رو برشان نشر کنم. ببینین ما اینجا برای شما 50 بال مرغ ماکیان 3 ماه را در نظر گرفتیم. 3 ماه را به خاطر در نظر گرفتیم که حوصله شما سر نره، همچنان زود سر تخم بیای و همچنان دل سرد نشه از این کار. خب یک مرغ ماکیانی که مثلا خوب نگهداری شده باشه، پایین ترین قیمتش اگه سر شما بفروشه 330 افغانی است که 50 دانه 50 بال ماکیانش میشه حدود 16500 افغانی. یک مسئله. و برای 50 دانه در حساب 5 دانه یک دانه خروز اگه ما شما بخوایم داینده فارم خود بزرگ کنیم و ماشین پالیش بیاریم یا تخم نطفه دار بفروشیم به بازار، 10 دانه خروز ما شما لازم داریم. خروزام باید همسنشان باشه. درباره خروزام یک ویدیو جداگانه میگم در حساب تخم نطفه دار، ان شاء الله اونم با شما به اشتراک میگذارم که همون درصد تخم نطفه دارتان بالا ببره. 10 دانه خروز ضرورت داریم که وقتی که شما مثلا از یک فارمدار 50 دانه خریداری میکنین، 50 دانه ماکیان برای شما نمیته. در حساب 100% در 100 دانه 80 دانه ماکیان میباشه، 20 دانه خروز که 10 دانه خروز حق شما برای شما میرسه و این سیستم بازار می رقم از کیرم 330 به مو قیمت است که 3300 افغانی میشه که مجموع زمین یک فارم کوچک 60 بال تخمی که سنشان 3 ماه باشه شما خریداری کنین 19800 افغانی میشه. خب میایم در مصرف دانه. چون در سن 3 ماه سپری شده، از سن 3 ماه تا 4 ماه ما و شما دانه باید برای لازم داریم و دانه رم دانه نمبر 4 میتیم. یک تجربه که مثلا من کسب کردم که مرغا زود سر تخم آمد، تا مرحله که مرغایتان سر تخم میاد دانه نمبر 4 برش بتین. این یک تجربه شخصی است. خب مرغا از سن 3 ماه الی 4 ماه حدود 65 الی 70 گرم دانه در روز مصرف داره. 65 الی 70 گرم دانه در روز مصرف داره. کتان گفتم دانه دانه حساب میکنم. یک بوجی دانه ما 50 کیلوگرم است و یک بوجی 50 کیلوگرمی ما که مثلا ضرب 1000 کنیم میشه 50000 گرم. 50000 گرم. خب ما 2 بوجی دانه ضرورت داریم. 2 بوجی دانه ضرورت داریم که مثلا 100 کیلو میشه که 100 کیلو که هر کیلوی ما 1000 گرم است، ضرب 1000 کنیم میشه 100000 گرم. 100000 گرم و روزانه حدود 60 گرم دانه در نظر گرفتیم. دیگه شما میتونید سبزیجات بتین چون بدن مرغا به سبزیجات ضرورت داره. 12 گرم یا 15 گرمش هم میتونید سبزیجات بتین که روزانه حدود 3.6 کیلوگرم دانه ما شما باید برای 60 دانه مرغ که ما در نظر گرفتیم شما باید برشان بتین. حدود 3.6 کیلوگرم میشه که 3600 گرم در روز مصرف داره. اینمی 60 دانه مرغتان. خب
این مصرف روزانه 3600 گرم شد که 3.6 کیلو شد. در 28 روز اینمی تقریبا ما 2 بوجی دانه را که در نظر گرفتیم تقریبا 1 لک گرم اونمو 100,000 گرم دانه آمد که را تقسیم 3600 که مصرف روزانه ما بود که باید مصرف ماهانه خود بکشیم تقسیم 3600 گرمش میکنیم که مجموعی زی میشه 28 گرم. اگر شما بخواین کم سبزیجات زیاد بتین 2 روز دیگه زیرم پورا میتاریم. قیمت یک بوجی دانه ما 2350 افغانی است در بازار. ما ایرمونم حد متوسطش در نظر گرفتم ضرب 2 کنین در ماه سوم الی چهارم شما 4700 افغانی مصرف دانه سرتان میاییم ماه چهارم الی پنجم که روزانه از سن 4 ماه تا 5 ماه روزانه حدود 70 الی 80 گرم دانه یک دانه مرغ ضرورت داره چون جوان است. یک دانه مرغ ضرورت داره. اگر ما اینمی 80 گرم از ضرب 60 دانه مرغ که داریم کنیم روزانه حدود 4800 گرم دانه میشه که مجموعی زی 4.8 کیلوگرم یعنی حدود 5 کیلو از 200 گرم 5 کیلو دانه مصرف داریم. خوب میخوایم مصرف روزانه خود بکشیم اینمی 4800 گرم از ضرب 30 میکنیم. به خاطر ضرب 30 میکنیم که مصرف 30 روز ما رو بکشه که میشه 1,44,000 گرم یعنی در یک ماه به خاطر 60 دانه مرغ از سن 4 ماه الی 5 ماه ما شما حدود 1,44,000 گرم دانه مصرف ضرورت داره. این مسئله اینجا ما شما 3 بوجی دانه ضرورت داریم. یک بوجی دانه ما تقریبا 50 کیلویی است. اگه ضرب اینچش کنیم 1000ش کنیم 50,000 گرم میشه که اگه ضرب 3 کنیم که 3 بوجی میشه 1,50,000 گرم میشه یعنی 150,000 گرم میشه که اگر یک بوجی دانه ما قیمتش اینجا دیگه دانه را دانه نمبر 13 را برشان شروع میکنیم از سن 4 ماه تا 5 ماه را دانه 13 نمبر را برشان شروع میکنیم که دانه 13 نمبر ما قیمتش کمی پایین است که یک بوجی دانه ما 2150 افغانی در بازار است که مجموعی زی میشه 6050 افغانی در ماه. اینمی مصرف 3 بوجی دانه تانه اگر شما حدود 70 گرم دانه برش برسانین میتونین دیگه سبزیجات بتین که مصرفتان پس پایین میایه یعنی اگر براتان بگویم 4300 افغانی تمام میشه. اینمی دانه تانه شما آورده میتونین. ولی دوستایی هست که میگه هیچ و سبزیجات نمیتم امیتو فول دانه برش میتم شما میتونین 3 بوجی را در نظر بگیرین و دوستایی که سبزیجات و پسماندی خانه را میتاد 2 بوجی بیخی کفایت میکنه. خوب میایم از سن 5 ماه الی 6 ماه در این وقت دیگه تولید تخم اگه شما به می صورت نگهداری کرده باشید مرغا سر تخم میایه. یک اندازه شما اگه مرغ بیخی تخمای خوردم باشه دانه 7 روپه 8 روپه در بازار فروخته میتونی. تمام لبنیات فروشی از پیشتان میگیره که اینجا روزانه حدود 80 الی 90 گرم دانه را ما در نظر گرفتیم. نه 80 الی 90 گرم دانه را در نظر گرفتیم که یک اندازه سود شما بیشتر شه. متبقی 10 گرمش 15 گرمش برشان سبزیجات در نظر گرفتیم یا اونمو چیزی که در خانه هست مثلا پوسته است و نان خشک است و نمیفهم بس چیزای دیگه است میتونین که تش اضافه کنیم که در سن 5 ماه تا 6 ماه را شما ضرورت باز به 3 بوجی دانه دارید که 60 دانه مرغ ما حدود 85 گرم دانه ما متوسطش در نظر گرفتیم که 5100 گرم میشه که 5.1 کیلوگرم در 24 ساعت مصرف ازیاست که 3 بوجی ما که مثلا مصرفش یک بوجی دانه ما 2150 اونم 6450 رو پمیه. در اینجا من گفتم براتان گفتم که شما این دانه رو میتونین کاهش بدین به 2 بوجی در صورتی که سبزیجات یک اندازه بدین. در اینجا شما باید اینمی دانه 80-90 گرم حتما برسانین و اونو 10-15 گرم یا 100 گرم که مثلا میگه مرغا مصرف داره او رو میتونین سبزیجات برش بدین. ماه 5 و 6 دیگه مرغا سر تخم است. شما باید از پیش نشانی های تخم خود از سن 4 ماه 5 ماه شروع کرده باشه باید تخم بگیرید. ماهانه حدود 6450 افغانی مصرف داره. این مسئله دیگه ویتامین ها ضرورت داریم هیچ دوا ضرورت نداریم. مرغا که جور باشه هیچ دوا ضرورت نداره. صرف یک دوای جگر است چون مرغاز در هر چیز نول میزنه باید دوای جگر بتین که قیمت ترینش اونم 1000 افغانی شما میتونین به 700 افغانی بخرین ولی ما بلند براتان در نظر گرفتیم
سلینیم ایز به خاطر از که اکثریت مرغا را فعلا دیده باشین که فلج میشه و این افغانستان حال بیخی رایج شده که مسجا که برای من میایه مرض سرشان میایه زود فلج میشه. همیشه سلینیم برش بتین که قیمت خوبش 1200 ولی از 700 شروع تا 1200 1600 است ولی قیمت متوسطش 1000 افغانی است و مولتی ویتامین هفته 2 روز که ضرورت است 1000 افغانی اورم براتان در نظر گرفتیم حدود 3000 افغانی شده. میایم در حساب تخم دهی بعد از سن 4 ماه 4.5 ماه و 5 ماه مرغا سر تخم میایه باید نشانی تخم خود بده. در صورتی که می چیزا را براتان گفتم با می سیستم شما پرورش داده بتین و همچنان مرغایی که 3 ماه میخرین قبلا تا 3 ماه را به می سیستم پرورش داده شده باشد در سن 4.5 ماه 5 ماه سر تخم میایه. اگر تخمش کم باشه باید نشانی را بده ولی در سن 6 ماه دیگه مرغای شما 6 ماه 6.5 ماه الی 7 ماه باید روزانه از 50 دانه ماکیان 40 دانه تخم که حداقلش در نظر گرفتیم باید شما بگیرید. ببینید دوستای عزیز در ویدیو قبلی گفتم که یک دانه تخم خوراکه شما به 10 افغانی سودا کنین که اکثریت دوستاست ولی 10 افغانی نمیخره کسی ایره شما زیاد در نظر گرفتین. او دوستای عزیزم 40 دانه قدر زیاد نیست شما که دم خانم بفروشین که مردم که تان بلد شوه دانه 10 افغانی از پیشتان میخره. ای بازار پیدا کردن به خاطر جنس این مربوط شما میشه. شما ما یک ویدیو رو براتون نشر میکنیم قرارداد این میال تخمای خرد ما که خیلی خرد از تخمای اولیست که ما به چند افغانی قرارداد بسته کردیم چون مشتری داره میخره تخمای وطنی خانگی رو میخرن نظر به او تخم سنتی که است ایره ترجیح میده چون کیفیتش خوب است زردیش خوب است سفیدیش خوب است. شما میتونین به قیمت 10 افغانی بفروشین هیچ کدام مشکل نداره و 40 دانه و قدر چیزی نیست که اگر روزانه 40 دانه تخم کنم و دانه 10 افغانی شما ایره بفروشین 400 افغانی میشه و 400 از ضرب 30 میکنیم که در مجموع چقدر ما و شما اینمی درآمد داریم حدود 12000 افغانی میشه. اگر شما اونمو بهترین خوراکم بتین از 6450 افغانی که ایره میتونین در 5000 افغانی در 4500 افغانی برسانید در صورتی که سبزیجات داشته باشین. شما بازم اگه اینمی خوبترین دانه رو بتین که 12000 افغانی مجموعی کلش میشه و 6450 افغانی اونمو مصرف دانش میشه برای شما 5550 افغانی تمام میمانه که 5000 و 5500 افغانی فکر کنم یک کارگر شاروالی که از صبح در آفتاب اوله می باشه تا مازدیگر ماشش است در حالی که 50 دانه مرغ که برای تو تخم بته این وقت تو را میگیره نه پیشروی وظیفه تو را میگیره میتونی در یک محیط خیلی کم ایره پرورش بتی. ولی میاییم اگه اینمی مرغا را به شکل نطفه دار سودا کنیم اکثریت دوستای ما ماشینی 128 دانه ای یا تعداد مختلف مثلا تا 500 دانه ای داره میشه نصف تخمایش که قرارداد بسته کنین دانه 15 افغانی نمیال تخمای نطفه دار دانه 18 افغانی 16 افغانی 17 افغانی در بازار از برای بعضی دوستای ما تخمای خوب پیدا نمیشه که نطفه داشته باشه. شما کوشش کنین سرش مصرف کنین مردم دانه 18 افغانی از پیشتان میخره ولی ما 15 افغانی متوسط شده نظر گرفتیم 40 ضرب 15 حدود 600 افغانی میشه و اینمی 600 افغانی را ضرب 30 روز میکنیم که حدود 18000 افغانی میشه حدود 18000 افغانی میشه. این 18000 افغانی را کلش درآمد ما و شما نمیشه 6450 افغانی کنم روزانه 85 یا 90 گرم دانه برشان برسانیم متبقیش سبزیجات برش بتیم که 110 گرم دانه یا 120 گرم دانه برشان برسه. اگر از 18000 افغانی 6450 افغانی را ما شما منفی کنیم حدود 11550 افغانی سود خالص برات میمانه در صورتی که اگر نطفه دار این چی کنید شما میتونید در کنارش یک دانه ماشین خرد بخرین اما خردترینش بخرین این نمیره که دانه 15 افغانی سودا میکنین چوچای یک روزه تولید کنین آستا آستا کارتان رشد بتین. کار مرغ تخمی که هست ببینین دست شما بند نیست چوچای یک روزه سودا کرده میتونین تخم خوراکه سودا کرده میتونین تخم نطفه دار سودا کرده میتونین چوچه های خورده یک ماه نگهداری میکنین بعد از او برسن که دلتان شد فروخته میتونین نظر به فایدهش یعنی دستان آزاد است. ولی تا به می مرحله که مثلا سر تخم یا 40 دانه تخم برای تو میته زحمت خود کار داره یعنی باید متوجهش باشین و همچنان مصرف میکنه. خب دوستای عزیز خلاصیش براتان بگیم خلاصیش ما که تمام زی مجموعه زی 60 دانه مرغ حدود همین مصارفش حساب کردم حدود 40000 افغانی آمد
40,000 چند افغانی آمد، ولی ما 50,000 افغانی در نظر میگیرم. 50,000 10,000 افغانیشون به شکل بکپ برای شما باشه. میشه مرغتان مریض میشه یا یک دانه دو دانه مرغتان مریض میشه، به جای جاگزین کنین دیگه مرغ خریداری کنین. مریضیم است، مرگ و میرم داره، ایتا نیست. خب الا مرحله تخم دهی 40,000 الا 50,000 افغانی مصرف داره. درآمد تخم خوراکیشون براتان گفتم که دما 5,550 است و درآمد تخم نطفه دارشم دما 11,550 افغانی است. یعنی فکر کنم که اگر شما بتانین این نمیر سر درآمد برسانین، همی 60 دانه مرغه و سر تخم برسانین، خوب نگهداری کنین، ماش 2 دانه کارگری که در شاروالی کار میکنه و عرق میریزه از صبح تا شام، شما میتونین با می فارم کوچکی که نه مزاحم وقتتان میشه نه مزاحم وظیفه تان میشه، هیچ کدام مشکل نداره. پیش از این قبلا صبح وقت وظیفه میرین برش دانه بتین، از طرف چاش 50 دانه مرغ دادنش چیست، در مخانه و فامیلتانم میتونه که مورد نگهداری کنه. و این 50 دانه 60 دانه را اگر شما به خاطر فامیلتانم بخرین، به خاطر فامیلتانم که خانما پرورش بده، بدون کدام مشکل میتونی را پرورش بده. یعنی قدر تعداد زیاد نیست که مثلا از امی بوجش نبرایه. خب بخیر سلامت باشین دوستای عزیز. اینی ویدیویی بود، ویدیوی معلوماتی، خواستم که شما به اشتراک بگذارم. اگر کدام خطا دیش آمده باشه انشالله تمام چیزا رو در نظر گرفتیم. خب بازم اگر کدام خطای دیش بود به بزرگواری تان عفو کنیم. تا ویدیوی بعد بدرود.